मकाला निगार अफगानिस्तान से उनका ताल्लुक़ है, डॉक्टर हसीबुल्लाह अहरारी। मैं उनसे गुजारिश करता हूँ कि वो तशरीफ़ लाएँ। به سواد دیده تو نظر آفریدم من، به سواد دیده تو نظر آفریدم من، به ضمیر تو جهان دگر آفریدم من. همه خاوران به خوابی که نهان ز چشمی انجم، به سرود زندگانی سحر آفریدم من. به نام خداوندی که تفکر را عبادت شمرد، سلام عرض می دارم خدمت همه حضار ورجاوند. امروز به مناسبت یکی از شاعران و متفکران با جایگاه بلند قاره آسیا و جهان گرد هم آمدیم و از خصوصیات و ظرافتمندی های چنین افراد نیز همین است که قرنها علت آشتی ملت ها بوده و آدمانی را از ملت و از زبان و از گوشه و کنار جهان که با هم ارتباط نچندانی ندارند گرد هم می آورد و تولید انگیزه همزاد پنداری برای آن جمعیت می نماید. آن هم وقت ادبیات شیوه بکار گرفته شده باشد. حق اگر سوزی ندارد حکمت است، شعر می گردد چو سوز از دل گرفت. تفاوت ادبیات با سیاست این است که سیاست دو طبقه آدمخوار، متعصب، معامله‌گر و جاهل، آنانی که از سرشت و فطرت انسانیت به دور هستند گرد هم می آورد. اما ادبیات گرد هم آورنده انسانها و طبقاتی است که هیچ چیز منفورتر از فروش خاک برایشان نیست و سیاستی که در آن حق مردم تلف می شود و خون انسان در آن ارزشی ندارد بیزاری می جوید. اکنون در این محضر می بینیم که این سخن چقدر به حقیقت نزدیکی دارد که از گوشه و کنار و از همه جا و همه سو گرد هم آمده ایم. من از افغانستان آمدم که ریشه در خراسان بزرگ و آریانای باستان دارد، جایی که پروراننده مولوی است و هزاران شخصیت دیگری که امروز در جهان شهره هستند. زبانم پارسی است و یک تاجیک هستم. اینجا در کنار جمعیتی که هر کدام از نژادهای مختلفاً با بسیار صمیمیت هم پیاله اندیشه های زلال متفکر بی‌بدیل علامه اقبال لاهوری هستیم. من در خانواده بزرگ شدم که چه به طور رسمی یا غیر رسمی یا در محیط پرورده شدم که به طور رسمی یا غیر رسمی در جاهای مختلف یا هم در مجالس بومی یا در مدارس همه از اقبال سخن میگویند و از اقبال بحث‌هایی می شود، از اقبال کلام در حافظه دارند و می خوانند. ارتباط من با اقبال این گونه آغاز می شود. اما زمانی شخصی وارد ادبیات می شود و
میخواهد تحقیق در ادبیات داشته باشد، اقبال زهره است که از چشم پنهان نمیماند. و اما زمانی که من اقبال را تحقیق کردم و تا آنجایی که به توان خود پرداختم به اقبال، این را یکی از شخصیت‌های عجوبه برایم وانمود کرد که جهان برای اندیشه های این متفکر خیلی ها نیازمند است. اقبال عارف است و حکمتگرا و این ویژه انسجام بخش شاعرانگی است که شعرش را برجسته کرده است. از مجاز اشیا و اجزای طبیعت و اجزای آسمانی به حقیقت آنها عبور می نماید. چنانی که می گوید خدا اگر دل فطرت شناس دے تجھ کو سکوت و لاله و گل سے کلام پیدا کر. میں شاخ تاک ہوں میرے غزل ہے میرا ثمر، میرے ثمر سے میں لاله فام پیدا کر. میرا طریق امیری نہیں فقیری ہے، خودی نبیچ غریبی میں نام پیدا کر. آنچه اقبال از درنگ بر آفتاب برمی‌دارد، معرفت از تابش نوری است که بر زمین تابیده است و نجوم شناسان منجمان از سرعت نور و عناصر قوی آن بسیار گفتند، اما بعد حکمتمند آن از دید آنها پنهان بوده است و این مسلک حکمتمند و عارفانه یک فیلسوف و شاعر مانند اقبال است. چسان ای آفتاب آسمان گرد، به این دوری به چشم من درآیی. به خاکی واصل و از خاکدان دور، تو ای مژگان گسل آخر کجایی. حالا مسئله نور نیست، چگونه تابیده شدن تابش آفتاب هم نیست. پس دنبال چه موضع دست و پا میزنیم؟ وقتی اقبال تابش نور خورشید را از آن فاصله دور که در زمین پهن شده است میبیند، فوری تجلی همیشه فروزان اندیشه های یک مرد مستثنی، یا بهتر است بگویم اعجوبه‌ای که راه و مکتبش قرنها پس از ظهور دوام دارد و میتواند بسیاری از مشکلات بشر را در هر مقطع زمانی برطرف نماید، به ذهنش تداعی می شود. این جلوه از آسمان فرود آمده اقبال را به مکاشفه ارزشگرایی انسان میرساند. به حیرتی وامی دارد که یک انسان چو آفتاب تا عمق جان باید سوخته باشد تا همچون آفتاب در همه ذرات هستی بتابد و تجلی او با این همه فرود و فراز زمانی همپای اعصار راه برود. آیا مولوی خود آفتابی نیست که با این همه فاصله زمانی هنوز روشن‌تر می درخشد و متجلی است؟ اقبال خود چراغ ناخموشی است در عالم عرفان و سیاست و احیای تفکر اسلامی که شیوه بکار گرفته شده آن ادبیات است. من چون وقت کم است
آرزو می کنم در این دنیای پرمشغله مدرن که خواسته یا ناخواسته انبوهی از دریافتها و پیامها که سبب جهت گم کردن انسان می شود، ادبیات خوشنوری باشد که در جنگل می تابد و برای جهت یابی یک گردشگری که در جنگل است و نور از تابیدن از بیرون به داخل به دخالت انبوهی از برگها مانعش شده است راهیاب می شود. این ادبیات در این دنیای پرمشغله وسیله راهیابی انسان باشد. هگل یک قانون دارد، لشتانگ بهش میگن، که یک قسمتی از زمین، به این منظور که یک قسمت زمین از درخت و شجرات برای عبور یا راحت عبور کردن انسان خالی کرده باشند، از درختان و انبوه شجرات. همین گونه که نور از بیرون به داخل میتابد و انسانی که در جستجوی نور باشد در جنگل راه گم شود، ما واقعا انسانهایی هستیم که انبوهی از پیامها و دریافتهای سردرگم کننده ما را با مشکل مواجه کرده و انسان با این دردسر مواجه است. به هر حال بیشتر صحبت نمی کنم. شاعر بسیار خوش سخن فارسی ما شفیعی کدگنی میگن تنها ره رهایی انسان بود هنر، زیبایی از تو نیست جز آن روزن دیگر. و این روزنی است که نور میدمد و این نور کاش و آرزو میکنم همیشه ادبیات بماند، آن هم ادبیات چنین اشخاص مبتکر و متفکر جهان همچون علامه اقبال لاهوری. السلام علیکم.